سلام تماشابینان گرامی، خلاصه خبرهای مهم 22 فوریه تاجیکستان و منطقه را از پایگاه خبری بامداد برایتان پیشکش میکنیم. شروع میکنیم از یک نگاه کوتاه به سرخط خبر مهم روز. در این برنامه بازداشت شویره دولت وی 22 ساله برای فریب 200 نفر با وعده سفر حج، میلیاردها دلار ربوده بابک زنجانی را به ایران کی برگرداند، بر سر هر طلبگار سفر حج باز 10,000 سومونی انداز آبادانی بار کردند. سبب از رهبری تیم ملی تاجیکستان رفتن سیگرد بحث معاش بود. ارزش دروازه‌بان تاجیکستان رستم یتیموف در بازار به 1,200,000 یورو رسید. و اکنون تفصیلات خبرها. در نوحه باباجان غفورف ولایت سوخت بر سر هر نفری که می‌خواهد امسال برای ادای حج به عربستان سعودی سفر کند 10,000 سومانی به نام انداز آبادانی یا حصه‌گذاری به آبادانی نوحه بار کردند. این انداز نو گویا اختیاری است، ولی رئیس نوحه باباجان غفورف نصرت الله سلیم زاده در یک جلسه گفته است که هر کسی را که به بودجه حکومت نوحه با مقصد آبادانی 10,000 سومانی نسپارد از نوبت خط زنند. این در حالی است که بسیاری از طلبگاران سفر حج در نوحه باباجان غفورف بیش از 10 سال باز نوبت می‌پایند. به بالای این طلب 10,000 سومانی به نام انداز آبادانی از زائران در حالی است که به این هم نرخ سفر به حج در تاجیکستان از 5,000 دلار بالا بوده در بین کشورهای همسایه از همه گرانترین است. ساکنان به پایگاه خبری بامداد گفتند که طلب 10,000 سومانی از هر زائر برای حصه‌گذاری به آبادانی نوحه نرخ بین میانشکن سفر حج را باز هم میانشکن‌تر می‌کند. طبق برخیه کمیته عاید به کارهای دین، تنظیم و عنعنه و جشن و مراسم نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در همه شهر و نوحه‌های جمهوری موسم حج 2024 آغاز گردیده، تقسیمات کوتا یا حصه‌های حج را به همه شهر و نوحه‌ها موافق به اهالیشان برآماندند. در عموم عربستان سعودی برای زائران از تاجیکستان حدود 7,000 حصه جدا کرده است. از این شمار به ولایت سوخت تقریباً برای 2,000 زائر حصه جدا کرده شده است. طبق نوبت شهروندان به صف حج و عمره در سال 2024 آن شهروندان به سفر حج سفربر می‌گردند که از سال 2013 تا سال 2015 در کتاب حج بخش‌های دین نام‌نویس کرده شدند. بعضی از ساکنان زیاده از 10 سال این جانب در نوبت حج ایستادند. قرار معلوم چند سال به علت بیماری سرایتی کرونا ویروس کووید 19 سفر حج بازداشته شد و این باز هم شماره مردم در نوبت ایستاده را زیاد کرد. مثلا اهالی شهر خوجند 198,700 نفر را تشکیل می‌دهد و امسال به شهر خوجند 80 کواتا جدا کرده شده است. حالا که در کتاب بقیدگیری زائران حج در بخش دین مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر خوجند تقریباً 5,000 نفر نام‌نویس شده نوبت خود را منتظر هستند. یعنی اگر شما امروز برای به حج رفتن عریضه نویسید، پس نوبت شما بعد یگان 20 سال خواهد رسید. به این سبب برابر آغاز گردیدن موسم حج که هر سال یک مرتبه در عرفه عید قربان برگزار می‌گردد، بسیاری ها تلاش می‌کنند که با تقبازی و شناسبازی و دادن پاره به نوبت به حج بروند. نرخ سفر حج برای سال 2024 هنوز رسما اعلان نشده است، ولی در سال 2023 نرخ دولتی حج 59,000 سومانی یا تقریباً 5,400 دلار را تشکیل داده بود. و اما به گفته ساکنان به بالای این که با قرار رئیس نوحه باباجان غفورف نصرت الله سلیم زاده به طریق اجباری به بهانه حصه‌گذاری به آبادانی نوحه از هر زائر باز 10,000 سومانی مبلغ علاوه ستانیده می شود. برای نوحه باباجان غفورف که اهالیش از اهالی شهر خوجند بیش از 2 مرتبه زیادتر است و حدود 500,000 نفر را تشکیل می‌دهد، امسال 150 کواتا جدا کردند که بینم خیلی کم است و طلبات ساکنان را قانع ساختن نمی‌تواند. امسال نیز از طرف رئیس نوحه سلیم زاده نصرت الله فرمان شده است که هر یک زائر از نوحه باباجان غفورف بغیر از مبلغ دولتی حج باز علاوه 10,000 سومانی مبلغ به بودجه حکومت محلی بسپارد. فرق ندارد 10 سال در نوبت ایستاده باشی هم 10,000 سومانی را نسپارد، از روی خط زنند. سپارش شده است به مسئولان ساحه دین. به طلبگاران سفر حج فهموندند که اگر این 10,000 سومانی نسپارند آنها را با هر بهانه برای مثال هنگام تشخیص طبی بیمار برآورده از حق سفر محروم میکنند.
ساکنان میگویند از این پولستانی‌های مقامات به داد آمدند. بعضی زن و شوهر برای حج نام‌نویس شدند و در حال 2 نفر به سفر حج رفتند 20,000 سومون سپریدنشان لازم می‌آید و این مبلغ هنگفت به ضرب مبلغ بین میان شکن سفر حج فرضی میباشد. حضور همه نمیرسد و برخیش مجبور میشوند که از سفر حج که ارزوی زندگیشان بود دست بکشند. گفتن ساکنان در صحبت با پایگاه خبری بامداد مسئولیت پولستانی را نصرت الله سلیم زاده به معاونش اکبر یوسفی واگذار کرده است. این همان است که 1 سال پیش یک ساکن نویه را با ماشینش در حالت مستی پخش کرده به هلاکت رسانیده بود ولی پروندهش را خاموشانه قطع کردند. اگر از هر طلبگار سفر حج از نویه باباجان غفورов 10,000 سومونی انداز آبادانی رویانیده شود در مجموع به این راه 1.5 میلیون سومونی به دست می آید. غلام حسین محسنی رئیس قوه قضاییه جمهوری اسلامی ایران روز 20 فوریه سال 2024 از شناسایی دارایی‌ها و اموال بابک زنجانی در خارج از ایران و انتقال این ثروت‌ها به تهران خبر داد. اما این منصبدار بلند مقام ایرانی نگفته است که این دارایی‌های زنجانی در کدام کشورها شناسایی و به چه شکل پول نقد و یا توسط بانک‌های این کشورها به ایران فرستاده شدند، در حالی که بانک‌های جمهوری اسلامی ایران تحت تحریم قرار داشته. انتقال چنین مبلغ‌های هنگفت به ایران امر خیلی محال است. علی بهادری سخنگوی دولتی ایران نیز درباره کشورهایی که مبلغ‌ها را به ایران انتقال داده است جزئیات ارائه نکرد. تنها گفت که دارایی‌های ارزی مطلق به بابک زنجانی تحت مدیریت خزینه دولت مصرف خواهند شد. چیز دیگری که در این قضیه ناروشن باقی مانده است مقدار مبلغ‌های انتقال شده به ایران است. مقامات ایران قبلا درباره تصرف چندین میلیارد دلار پول نفت این کشور از جانب بابک زنجانی را حرف می‌زدند. در تهران از جمله بر اینند که بیش از 2 میلیارد دلار از پول‌های ربوده شده را زنجانی در تاجیکستان سرمایه گذاری کرده است. دوشنبه این را همیشه رد می‌کرد. حالا مشخص نیست که آیا به جمهوری اسلامی ایران میسر شده است که همه دارایی‌های زنجانی را برگردانیده است و یا قسمی از آن را. باید گفت که نام بابک زنجانی در سالهای پرزیدنتی محمود احمدی نژاد در رسانه‌های ایران به عنوان ثروتمندترین ایرانی در جهان یاد شده بود. به گفته خود زنجانی او در داخل و خارج از ایران صاحب 600 شرکت مختلف بوده است و اما نام بابک زنجانی در مطبوعات تاجیک زمان را یافت که او در تاجیکستان مبلغ گذاری هنگفت کرده چندین شرکت در تاجیکستان را از جمله شرکت‌های بینوکاری، نقلیاتی، سرمایه گذاری و سیاحی را تأسیس داد. از جمله کند گروپ تاجیکستان، شرکت‌های آزن اکسپرس ترمینال، آزن اکسپرس ایرلاین و کند توریسم تاجیکستان و غیره ها را به بابک زنجانی نسبت می‌دهند. او در مراسم افتتاح برخی از آنها همراه پرزیدنت تاجیکستان امامعلی رحمان اشتراک داشت. آن زمان را کارشناسان مناسبت‌های بین الخلقی دوره طلایی مناسبت‌های تاجیکستان و ایران یاد می‌کنند. زمان مناسبت‌ها ویران شدند که جانب ایران پس از با جرم فساد در ماه دکامبر سال 2013 دستگیر کردن بابک زنجانی مبلغ‌هایی را که او در بانک‌های تاجیکستان نگاه می‌داشت. مقامات ایران می‌گفتند که 2.5 میلیارد دلاری که زنجانی در بانک‌های تاجیکستان محفوظ کرده است پول مردم ایران بوده باید برگردانیده شوند، ولی جانب تاجیکستان ادعاهای تهران را در رابطه با پول‌های زنجانی را به اساس می‌خواند. عکس و ویدیوهای زنجانی با رئیس جمهور تاجیکستان و وزیران تاجیک را دوشنبه یگان بار شرح نداده است. تا به حال مقامات جمهوری اسلامی ادعا می‌کند که زنجانی در تاجیکستان با شخصان پرنفوذ تاجیکستان رابطه برقرار کرده در این کشور نزدیک به 600 میلیون دلار سرمایه گذاری کرده است. گذشته از این خود زنجانی در یک بیاناتش در دادگاه اقرار کرده بود که یک دستگاه مخصوص ثبت گفتگوهای تلفنی‌های موبیلی را که ارزشش خیلی گران دارد موقتا به مقامات حفظ حقوق تاجیکستان داده است. گفته میشد که چنین دستگاه‌ها را حتی روسیه نداشت آن وقت، ولی مقامات تاجیکستان از جمله شریف رحیم زاده آن وقت رئیس کمیته بودجه و مالیه مجلس نمایندگان تاجیکستان و پیش از آن رئیس بانک ملی بود گفته بود که اگر منظور جانب ایران سهمگذاری بابک زنجانی در شرکت آزن اکسپرس باشد پس در میان مؤسسان این شرکت اسم زنجانی اصلا وجود ندارد. در پی ماجرای پولهای زنجانی و همزمان با رو زدن قضیه همگی 3 ماه بعد منع فعالیت حزب نهضت اسلامی تاجیکستان
و با یک انجمن در تهران دعوت شدن رئیس این حزب محیدین کبیری رابطه‌های دیپلماتی تاجیکستان و ایران را به طور باور نکردنی سرد کرد. تاجیکستان در شبکه‌های تلویزیونی خود فیلم مستندی را با 4 زبان پخش نمود که در آن جمهوری اسلامی ایران را به کشتار چهره‌های شناخته جامعه تاجیک در سالهای جنگ شهروندی متهم کرد. همچنین قریب همه دانشجویان تاجیکستانی که در ایران تحصیل می‌کردند مجبوراً به تاجیکستان برگردانیده بعضی از آن دانشجویان را با جرم جاسوسی از 5 تا 15 سال روانه زندان کرد. گردش مال و کالا بین کشوران نیز به زینه نهایی رسید. زنجانی چند ماه پیش از بازداشتش هنگامی که در تاجیکستان با BBC فارسی صحبت میکرد گفته بود که تنها در 2 سال 2011 و 2012 از فروش نفت ایران 17 میلیارد دلار مبلغ به دست آورده است. او در این صحبت خود با افتخار تاکید کرده بود که افتخار میکنم که به کشور جمهوری اسلامی ایران خدمت میکنم و به عنوان یک بازرگان کار میکنم. همچنین علاوه کرده بود که کار سیاست نمیکنم، کار اقتصادی میکنم. ولی با اونکه زنجانی از سیاست دوری میجست، سال 25 دکامبر سال 2013 از طرف مقامات ایران بازداشت شد. پس از برگزاری جلسه پروندهش سال 6 مارس سال 2016 دادگاه در تهران او را با اتهام فساد به حکم قتل محکوم کرد. ولی پس از صدور 2 روز قتل زنجانی رهبر قوه قضاییه جمهوری اسلامی گفت اگر آقای زنجانی با نهادهای قضاییه همکاری کند این امر در حکمش تاثیرگذار خواهد شد. بعدا او معنای همکاری را شرح داد و گفت هر زمانی که ما پول را در حساب بانکی من دیدیم میگوییم که بابک زنجانی همکاری کرده است. ملیت پایتخت یک جوان دختر 22 ساله را بازداشت کرده است که با وعده فرستادن به مراسم ادای حج عمره از بیش از 200 نفر از 500 تا 700 دلار مبلغ گرفته فریب داده است. ریاست وزارت کارهای داخله در شهر دوشنبه با نشر یک نوار از این دختر دولت و شایره محیدینوونا ساکن 22 ساله شهر وحدت نام برده است. این یاد نگفته است که در مجموع شایره دولت و بیش از 200 نفر چه مقدار مبلغ گرفته است. تنها اشاره می شود که از قسم 500 دلار و از دیگران 700 دلار گرفته است. در گزارش ذکر می شود که شایره دولت و با نام نعمت و سمیره هم مسلک نیز دارد و آنها حتی خویشاوندان خود را فریب داده مبلغ گرفتند و بر عوض هر یک نفر از شایره دولت و 100 دلار حقمزد می گرفتند. آنها را دستگیر کردند یا نه معلوم نیست. در ادامه گفته می شود که به خاطر به دست آوردن باوری مردم در آغاز یک چند نفر را با پرداخت 500 دلار به حج برده است. در گزارش خود شایره دولت و اقرار می شود که از اهالی برای به حج فرستادن 5500 سومون گرفته آنها را به حج نفرستاده است. او نگفته است که از چند نفر چنین مبلغ را گرفته است. معلوم نیست که عرفای او تحت چه شرایطی ثبت گردیده است. چند نفر خود را جبریدن امیدن نقل میکنند که به واسطه دوستان و شناسایشان درباره شایره دولت و آگاه شدند. برای رفتن به حج مبلغ‌های کلان دادند ولی به حج نرفتند. ملیس پایتخت میگوید که بعضی به وعده‌های شایره دولت و به حج باور کردند که با نیت حج با نزدیکان و پیوندانشان خیر خوش کرده برای سفر به حج به عربستان سعودی تا فرودگاه آمدند ولی فریب خوردند. نظر نزدیکان و وکیل دفاع و خود شایره دولت و در رابطه با عیب‌هایی که ملیت پایتخت میگوید معلوم نیست. بنا به اطلاع ریاست وزارت کارهای داخله دوشنبه اول شایره دولت و در حبس پیشکی قرار دارد. گفتن به مورد است که همساله از تاجیکستان به زیارت حج فرضی و عمره هزاران نفر سفر میکنند. آنهایی که حج فرضی میروند در اساس کوت جدا کرده عربستان میروند ولی دوام سال هزاران نفر به واسطه شرکت‌های علاوه مستقیما به حج میروند که در این میان به قلابان نیز روبرو میشوند. مقامات هم درباره دستگیر کردن قلابان که از مردم برای فرستادن به حج مبلغ گرفته آنها را روا نمیکنند خبر میدهند. از جمله چندی آنها تا حال در جستجویند. تماشابینان عزیز یادآور میشویم خلاصه مهمترین اخبار تاجیکستان را از پایگاه خبری بامداد تماشا دارید. برنامه را ادامه میدهیم. فدراسیون فوتبال تاجیکستان روز 21 فوریه سال 2024 خبر داد که متخصص 53 ساله گورجی گیراشکلیزه که قبلا یاور پیتر سیگرد بود سرمربی نوی تیم ملی تاجیکستان تعیین شد. گیراشکلیزه ایام فوتبال بازی در دسته های دینامو باتومی، گرجستان،
لیرز بلژیا، ارسنال اوکراین و CSKA اوکراین باعث حمایتگر بازی کرده در هیئت تیم ملی گرجستان 22 بازی انجام داده است. گل شکلیزه دارای اجازتنامه مربیگری کاتگوری پرو اویفا بوده. سالهای 2011 گل شکلیزه دسته های ملی نورسان جوانان گرجستان را رهبری نموده است. شکلیز سالهای آخر یاور سرمربی پیتر سگرد در تیم‌های ملی گرجستان، افغانستان، مولدووا و تاجیکستان بود. فدراسیون گفت تمام ستاد مربیان منتخب تاجیکستان که 2 سال آخر در دسته کار میکرد با تیم ملی کشور همکاری ادامه میدهند. یاور شکلیز متخصص دیگر گرجی تماس بکیری خواهد بود. الشیر تویچیف مربی دروازه‌بان تیم ملی تاجیکستان و الفبک بیراموف مربی تحلیلگر دسته باقی میمانند. فدراسیون فوتبال تاجیکستان قبلا اعلام کرد که قرارداد همکاری با مربی خرواتی پیتر سگرد تمدید نمیکند و او به این ترتیب ترک تیم ملی تاجیکستان میکند. این تصمیم که در پی هنرنمایی به طور حیرت انگیز اولی تیم ملی تاجیکستان در مرحله نهایی جام آسیا در قطر بسیاری از مخلصان و متخصصان فوتبال را در حیرت گذاشت. حدسی هم زده میشد که سگرد با یک تیم ایرانی مذاکره داشت و شاید با دریافت پیشنهاد بهتر از تاجیکستان رفته باشد. اما سپورت اوز یک پایگاه خبری ورزشی ازبکستان نوشته است که مذاکرات اینشتین یا پیتر سگرد با تیم ایرانی فولاد در نهایت به نتیجه رسیده، ولی سبب از رهبری تیم ملی تاجیکستان رفتن او به گفته منابع این نشریه بحث معاش با فدراسیون فوتبال تاجیکستان بوده است. منابع سپورت اوز گفتند که تصمیم تمدید نکردن قرارداد سگرد هنوز قبل از جام آسیا بعد هنرنمایی ناکام تیم ملی تاجیکستان در جام آسیای مرکزی که فوتبال بازان تاجیک از گروه خود برآمدن نتوانستند و به بالای این از ازبکستان با حساب بزرگ 1-5 شکست خوردن گرفته شد. ولی از بس که طبق قرارداد یکم در صورت با تشبث فدراسیون فوتبال تاجیکستان قطع کردن قرارداد به سگرد باید $100,000 جبران پرداخت میکردند. در فدراسیون تصمیم گرفتند که قرارداد را پیش از مهلت قطع نمیکنند ولی بعد به پایان رسیدنش تمدید هم نمیکنند. به گفته این منابع گویا سگرد تا 2 مرتبه بالا بردن معاش خود را طلب کرده، همچنین خواسته است که تا فدراسیون معاش یاوران او را از حساب خود به طور علاوه پرداخت کند. طبق قرارداد یکم فدراسیون معاش تمام مربیان تیم ملی را 1 لخت به سگرد پرداخت میکرد و او سپس باید از جیب خود به یاورانش معاش میداد. فدراسیون فوتبال تاجیکستان این فرضیه بحث معاش همچون سبب تمدید نشدن قرارداد سگرد را هنوز شرح نداده است. پیتر سگرد با شیارپرتایی های خود با عباره تاجیکستان به پیش فوتبال بازان را روح بلند میکرد. از ینور سال 2022 تا پایان ینور سال 2024 2 سال سرمربی تیم ملی تاجیکستان بود. نقطه عظمت بلند نتیجه فعالیت او هنرنمایی فوق‌العاده خوب تیم ملی تاجیکستان در مرحله نهایی جام آسیا در قطر شد. تیم تاجیکستان در اینجا 5 بازی انجام داده بار اول در تاریخش تا به دور چهارک نهایی جام آسیا رسید و در چهارک نهایی نیز تنها با کمک داور از اردن شکست خورد. متخصصان تیم تاجیکستان را یک کشفیات جام آسیا مینامند. بعد این مسابقات نرخ فوتبال بازان تاجیک در بازار به مراتب بالا رفت و برای مثال نرخ دروازه‌بان تیم ملی رستم یتیموف به $1,200,000 رسیده است که بلندترین نرخ یک فوتبال باز تاجیک در چندین 10 ساله آخر دانسته می شود. مرکز مطبوعات وزارت کارهای داخلی تاجیکستان خبر داد که روز 20 فوریه سال 2024 بر اثر برخورد 3 ماشین اوپل وکتور، مرسدس و تویوتا در شهر وحدت راننده 60 ساله تویوتا در جای حادثه جان داده است. بنا به اطلاع وزارت کارهای داخلی 20 فوریه سال 2024 تخمین ساعت 12:00 راننده اتومبیل تمغه اوپل وکتور کاملوف محمد علی سال تولدش 1969 ساکن شهر وحدت هنگام حرکت از گازپروم نفت به سمت مرکز شهر وحدت با اتومبیل تمغه مرسدس بنز تحت اداره نصرالدین فوجی اکبر سال تولدش 1999 ساکن شهر مذکور که از سمت شهر نورک به سمت شهر وحدت حرکت میکرد برخورده است. پس از برخوردن به سمت مقابل رو برآمده با اتومبیل تمغه تویوتا تحت اداره راننده
بوبیکوف رجبالی سال 1964 ساکن شهر وحدت برخورده است. در نتیجه راننده تویوتا بوبیکوف رجبالی جراحت‌های وزن جسمانی برداشته در جای حادثه به هلاکت رسیده است. تفصیلات دیگری حادثه دسترس نیست. وزارت کارهای داخله گفت آید به این حادثه تحقیقات ادامه دارد. راههای تاجیکستان از لحاظ صدمه‌های مرگ‌آور راههای پرخطر دانسته می‌شوند. سال 2023 در راههای جمهوری در 1111 صدمه 519 نفر به هلاکت رسیده، 1179 کس دیگر مجروح شدند. سال 2022 بر اثر 1096 صدمه در راههای تاجیکستان 416 نفر جان باخته، 1197 نفر جراحت برداشته بودند. متاسفانه 10 نفر از قربانیان این صدمه ها کودکان و نورسان نابالغند. ضمن برگزار نمودن چاره‌بینی اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان میلیسیا معین کرده شد که مرد 29 ساله ساکن شهر کونه بادام ماه اکتبر سال 2023 با راه فریب به باوری مرد 41 ساله ساکن شهر مذکور در آمده با بهانه قرب اسعار روبل روسیه‌اش را با قرب نسبتاً بلندتر برگردانیده دادند. از او 450,000 روبل روسی رو گرفته وعده داده است که آن را 70,000 سومونی کرده برمیگرداند، اما گمانبر شونده مبلغ پولی به دست آورده‌اش را به منفعت شخصیش صرف نموده است. اینچنین گمانبر شونده با همین راه ماه اکتبر سال 2023 از مرد 36 ساله ساکن همین شهر با بهانه قرب اسعار روبل روسیه‌اش را با قرب نسبتاً بلندتر برگردانیدن از او 500,000 روبل روسی را گرفته وعده داده است که آن را 67,000 سومونی کرده برمیگرداند، اما نام برده مبلغ پولی به دست آورده‌اش را به منفعت خودش صرف نموده است. نسبت گمانبر شونده پرونده جنایتی آغاز گردیده تفتیشات ادامه دارد. به شعبه وزارت کارهای داخله در شهر کولوب با عریضه مرد 34 ساله ساکن شهر مذکور مراجعت نموده است که 15 فوریه سال 2024 شخصان نامعلوم با روی پنهانی به مغازه‌اش در آمده از داخل خزینه 35,000 سومونی را دزدیده از جای حادثه غیب زدند. هنگام گذراندن چاره‌بینی اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان میلیسیا زن 40 ساله ساکن همین شهر کارگر مغازه مذکور با گمان صادر نمودن جنایت دزدی دستگیر کرده شد. از روی این حادثه تفتیشات ادامه دارد. دروازه‌بان تیم ملی فوتبال تاجیکستان و باشگاه استقلال دوشنبه رستم یتیموف طبق ارزیابی پایگاه ترانسفر مارکت تا به 1,200,000 یورو بالا رفته است. همین طریق او مقام گران‌ارزش‌ترین دروازه‌بان آسیای مرکزی و گرانبهاترین فوتبال باز تاجیکستان را به دست آورد. علاوه بر این یتیموف به 10 گانه گران‌ارزش‌ترین فوتبال بازان آسیای مرکزی شامل شد. لازم به ذکر است که ارزش رستم یتیموف طبق ارزیابی‌های این پایگاه در یک سال اخیر 2 مرتبه بالا رفته است. ماه دکبر سال 2022 ارزش رستم یتیموف 500,000 یورو، ماه اوگوست سال 2023 الکی 750,000 یورو و ماه دکبر سال گذشته 900,000 یورو گفته میشد. ارزش عمومی اعضای تیم ملی تاجیکستان را ترانسفر مارکت 8,340,000 یورو برآورد کرده است. مسخ هنرنمایی به طور باورناکردنی عالی تیم ملی تاجیکستان و به ویژه رستم یتیموف در مرحله نهایی جام آسیا در قطر سبب چنین بالا رفتن ارزش فوتبال بازان تاجیک در بازار جهان شده است. تاجیکستان در جام آسیا بار اول در تاریخش تا به دور چهارک نهایی رسید. رستم یتیموف را اکثر متخصصان فوتبال یک کشفیات جام آسیا 2023 و بهترین دروازه‌بان این مسابقات می‌شمارند. تماشابینان عزیز و گرامی، این بود مرور به خلاصه چند خبر مهم امروز تاجیکستان. خبر و گزارش‌های بیشتر از تاجیکستان و درباره تاجیکستان و اطراف آن را در سامانه پایگاه خبری بامداد در این نشانه پیگیری نمایید: www.bomdad.com. خوش باشید.